چشمانم بسته بود، ولی چیزی در تاریکی میخزید و به من نزدیک میشد. صدای زجه‌ای از دیوارها بلند شد، گویا چیزی درون دیوار فریاد میزد. دست سردی منو گرفت، اما چیزی در سایه ها همچنان منو دنبال میکرد. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام، من امیرم و 28 سالمه. اولین بارم بود که توی این کارخونه کار میکردم. یه کارخونه قدیمی و متروکه، هیچ وقت بهش اهمیت داده نشده بود. من همیشه به دنبال کاری بودم که بتونم خرج خودم رو در بیارم. اینجا یکی از فرصتهای من بود. وقتی اولین بار وارد اینجا شدم فقط فکر میکردم که یه جای بزرگ و بی استفاده که هیچ کس بهش توجه نمیکنه. تا روزای اول هیچ چیزی عجیب به نظر نمی رسید. اون کارخونه قدیمی جایی بود که انگار هیچ کس بهش مدت‌ها توجه نکرده بود. دیوارهای بلند و آهنای زنگ زده و خراب، زمین پر از گرد و غبار و تکه‌های فلزات فرسوده بود که به سختی میشد تشخیص داد کجا صافه و کجا به هم ریخته. وقتی وارد کارخونه شدم احساس کردم که انگار اینجا فقط یک فضای مرده است که زمان در اونجا متوقف شده. هیچ صدایی جز صدای قدم‌های خودم نمیشنیدم. اتاق‌ها و سالن‌های بزرگی داشت، هر کدوم با درهای فلزی که نیمه باز بودن. اون کارخونه دیگه تبدیل شده بود به یک جای مخوف و ترسناک. زیاد سرتون رو به درد نمیارم، بریم سر اصل مطلب. شب که شد همه چیز بیشتر ترسناک به نظر می رسید. کارخونه در سکوت عجیبی فرو می رفت. من در اتاق قدیمی و بزرگ دراز کشیدم و چراغ گازی رو روشن گذاشتم. اولش خیلی به محیط توجه نکردم، اما کم کم احساس می کردم چیزی اینجا درست نیست. انگار همه چیز توی سایه ها پنهان شده بودن. وقتی به دیوارها نگاه می کردم حس می کردم که چیزی در اونجا حرکت میکنه. میخواستم از این احساس بگذرم ولی نمیشد. چشمامو بستم ولی هر لحظه احساس میکردم که کسی منو نگاه میکنه. حتی میتونستم صدای تکون خوردن پلک‌هاشو بشنوم. خیلی عجیب بود. صداشو تا 10 دقیقه داشتم میشنیدم، اما ناگهان صدایی از گوشه اتاق شنیدم. فکر میکردم خوابم یا دارم خیال بافی میکنم، اما صدای اون نزدیکتر و نزدیکتر میشد. کم کم احساس کردم که دیگه چیزی داره به من نزدیک میشه. خواستم فریاد بزنم که دیدم نمیتونم حرف بزنم، زبونم لکنت گرفته بود. یا خواستم برم بیرون، ولی انگار بدنمو با بهترین چسب دنیا چسبونده بودم به زمین. صداهایی مثل تیک تیک ساعت یا شایدم صدای قدم زدن تو فضا میپیچید، ولی هیچ چیزی جلوی چشمم نبود. هیچ چیزی رو نمیدیدم. دوباره با خودم گفتم بذار یه بار دیگه امتحان کنم و بلند شم. یهو بلند شدم از روی تخت، آرومی به سمت در رفتم. نمیدونستم که میخوام چی کار کنم، فقط میخواستم از اونجا برم بیرون. اما به محض اینکه از در بیرون رفتم همه چیز عجیبتر شد. همه چیز تاریک شد، انگار که نور چراغ گازی خود به خود کمرنگتر میشد. حس کردم که در دل تاریکی چیزی ایستاده و منو نگاه میکنه. توی دل راهروهای تاریک حرکت میکردم و هر قدمی که برمی داشتم صدای قدم‌هام توی راهرو میپیچید و گوشمو اذیت میکرد. یک لحظه با خودم فکر کردم چه چیزی باعث شد که اینجا بمونم. کارخونه‌ای که به نظر میرسید هیچ وقت جای آرامش نیست، ولی احساس کردم که این حس در اینجا حضور داره. دیگه نمیذاش که راحت بشم. به سمت یکی از اتاقهای دیگه رفتم، با این فکر که شاید بتونم چیزی پیدا کنم که این حس عجیب رو از بین ببره یا از اونجا خارج بشم. در همون لحظه صدای زجه‌ای بلندی از تاریکی از گوشه‌های تاریکی اتاق بلند شد، مثل کسی که در حال گریه باشه. ولی یک صدای دیگه هم داخل اون صدا بود، صدای چیزی که میخواست خودش رو از درد رها کنه. من با وحشت اونجا ایستاده بودم. تو اون لحظه فقط یک سوال توی ذهنم بود: چه چیزی اینجا هست؟ برگشتم و اون گوشه دیوار توی تاریکی رو نگاه کردم. یه سایه از لابلای دیوارها حرکت میکرد. اول فکر کردم شاید چشمام داره اشتباه میبینه،
ولی اون سایه واضح‌تر و واضح‌تر شد. اون موجود یا سایه خیلی سریع حرکت می‌کرد. یهو ناگهان صدای کشیده شدن شیئی به دیوار شنیدم. به قدری گوش خراش بود که دوتا دستامو گذاشتم روی گوشام. وقتی به سمت اون صدا حرکت کردم دیدم که یه دایره عجیب روی زمین درست شده، شبیه به یه حلقه از خاک و گرد و غبار. چیزایی که نمیتونم بهتون توضیح بدم توی اون دایره جمع شده بودن. هیچ وقت فراموش نمیکنم که اون لحظه احساس کردم که چیزی داره از دل زمین بیرون میاد. چند لحظه بعد صدای خنده‌ای بلند از توی همون دایره به گوشم خورد. صدای وحشتناکی که باعث شد تمام بدنم به لرزه بیفته. این صدا شبیه خنده ساده نبود که انسان بتونه در بیاره، بلکه بیشتر شبیه به صدای موجود غیر انسانی بود. دوباره خواستم فرار کنم از ترس که دیدم نمیتونم. حس میکردم که خودمم به نوعی بخشی از این کارخونه شدم. تمام فضا پر از حضورهای نامرئی بود که انگار هیچ وقت نمیخواستن از این کارخونه برن. اینجا نه فقط یک کارخونه مسروکه، بلکه مکانی بود که در اون اجنه و ارواح ساکن شده بودن. همونطور که دستم به دیوار میخورد احساس میکردم که انگار چیزی از درون دیوارها داره منو میکشونه به سمت خودش، مثل یک آهنربا منو به سمت خودش میکشون. دیگه کاملا چسبیده بودم به دیوار، نمیتونستم حرکت بکنم. دیوار منو داشت به درون خودش جذب میکرد. یهو یک نیروی عجیبی از سمت دیوار منو هل داد به سمت زمین. خوردم زمین. از ترس نمیدونستم چی کار کنم. سریع فرار کردم به سمت در. وقتی در رو باز کردم و بیرون رفتم چیزی عجیبتر و وحشتناکتر پیش اومد. من بین دوتا دیوار تاریک و پیچیده ایستاده بودم که هیچ وقت از اونجا عبور نکرده بودم. ابتدا فکر کردم شاید از درب اصلی کارخونه بیرون اومدم، اما با نگاهی که به اطرافم کردم متوجه شدم که اینجا هیچ چیزی شبیه در بیرونی نیست. راهروی طولانی پر از گرد و خاک و دیوارهایی که از هر طرف به هم میچسبیدن و فضا رو بیشتر تنگ میکردن. هیچ چیز در اونجا طبیعی به نظر نمی اومد. گویا این محیط مکانی از دنیای دیگه‌ای بود. با هر قدمی که برمی داشتم احساس می کردم که در این راه رو نه تنها به سمت بیرون نمیرم، بلکه به یک دنیای دیگه کشیده میشم. هوای سردی که از دیوارها نفوذ می کرد بدنم رو به لرزه مینداخت. چیزی در تاریکی بود که من نمی دیدم، اما فقط صدای نفس‌های آهسته و سنگین از اطرافم می اومد. مثل اینکه تمام این راه رو پر از موجودات نادیدنی بود که در سایه‌ها پنهان شدن. نگاه کردم چیزی شبیه یک در سیاه در انتهای سالن به چشمم خورد. سریعتر به سمتش حرکت کردم. هرچی به اون نزدیکتر می شدم احساس می کردم که چیزی در دل این فضا در حال بیدار شدنه، چیزی که به طور حتمی نباید بیدار می شد. به انتهای راه رو رسیدم. دستم روی دستگیره در گذاشتم، اما درست زمانی که میخواستم در رو باز کنم صدای خنده بلند و وحشتناک از پشت در بلند شد. صدایی که هیچگاه از یک انسان نمیشد بشنوی. صدای زجه های ترسناک و سنگین که در اعماق زمین به گوشم میخورد. برای چند لحظه انگار نفسهام بند اومد. دستم از روی دستگیره کشیده شد. ناگهان دریچه تاریکی و عمیق در زیر پام باز شد. همه چیز شروع به چرخش کرد. فضا به دور خودش میچرخید و احساس میکردم در حال سقوط به اعماق یک دنیای دیگه. صدای خنده همچنان داخل گوشم میپیچید. دیگه هیچ راهی برای فرار نداشتم جز اینکه تسلیم اون چیزی بشم که در این کارخونه منتظرم بود. هر لحظه‌ای که احساس میکردم در حال سقوط به یک دنیای تاریک و بیپایان هستم، ناگهان چیزی شبیه یک نور ضعیف و نجات بخش در دوردست ظاهر می شد. همونطور که به سمت نور کشیده می شدم صدای خنده های وحشتناک آرامتر و کمتر شده بود. دستهام به طور غریزی به سمت نور دراز شد. نور انقدر درخشان بود که انگار از درون زمین می اومد. ناگهان چیزی شبیه یک دست از میون تاریکی ظاهر شد و بازومو گرفت. اون دستای سخت و قوی منو کشیدن و منو از داخل این چاه تاریک بیرون آوردن. با هر لحظه که بالا می رفتم احساس می کردم که دارم از دنیای ترسناک و نفرین شده دور میشم. بعد از چند ثانیه که مثل یک عمر طول کشید بالاخره به سطح رسیدم. وقتی چشمام رو باز کردم دیدم که در کنار یک فرد ایستادم.
یک فرد با چهره غمگین و جدی که ظاهرش مشخص بود که مدت هاست در این مکان حضور داشته با صدای محکم پرسید: ای مرد جوان، تو اینجا چی کار میکنی؟ صداش پر از حکمت و تجربه بود که در دل ترس پنهان شده بود. من فقط به شدت نفس میکشیدم و هیچی نمیگفتم. او ادامه داد: این کارخانه برای کسی مثل تو نیست. باید از اینجا بری مرد جوان. اون منو به سرعت از راهرو تاریک خارج کرد و به یک اتاق کوچیک رسوند. به نظر می رسید که از همه جا امن‌تر باشه. بعد از اینکه در اتاق بسته شد، مرد به آرامی گفت: من خیلی وقته که اینجا هستم. همون حسی که تو داشتی و منم داشتم. اما اینجا جای ما نیست. اینجا ارواح و موجوداتی وجود دارن که به هیچ کس رحم نمی‌کنه. اسم من کیوانه. من اینجا گیر افتادم مثل تو. اما من با زمان یاد گرفتم که چطور از اینجا فرار کنم. اما همیشه باید مراقب باشی. کارخانه هیچ وقت خالی نیست. اون با نگاه خاصی به من نگاه میکرد. من متوجه شدم که اون بیشتر از اون چی که نشون میده میدونه. کیوان به من گفت برای بازگشت به دنیای بیرون باید از راههای خاصی عبور کنم و از مکانهایی که هنوز تحت تسلط موجوداتی مثل ارواح یا اجنه و شیطان است. با کمک کیوان و راهنمایی که اون به من کرد، بالاخره تونستم از اون کارخونه و دنیای ترسناک فرار کنم. اما هیچ وقت فراموش نکردم که در دل تاریکی اونجا چه موجوداتی منتظر بودن. این تجربه برای همیشه در ذهنم باقی ماند. یادآوری از دنیایی که هیچ وقت نباید به اون نزدیک میشد. داستان امشبمون تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در آهن‌خانه‌ای تاریک سایه‌ها به هم می‌پیوندند. ناله‌ها از دیوارها برخاست که در سکوت شب می‌خندیدند. خدا یار و نگهدارتون.